3555 ضبط داره 70 هست 65 65 داری اشتباه میگی مطمئنی؟ نمیدونم یه بار دیگه بگو. یکی دیگه بهت میگم یه بار یکی دیگه 5809 تقسیم بر 243 20 بابا خرابه این خرابه مطمئنی؟ آره خرابه داره اشتباه میگه جوابا رو آره این صفرش کار نمیکنه، یه سری عددش هم کار میکنه، این عددش مساویش هم با کار نمیکنه. خرابه دیگه خرابه. نظرت ببینیم چی توشه اصلا؟ بذاریم زیر دستگاه برس، شاید درست شد. زیر دست برس آره بذاریم بریم؟ بریم بزن قدش بریم پرسش کنیم. حسام ما خیلی خوش اومدید به چنل آزمایشی سرگرمی آندر د پرس. گیتا هستم، خیلی خوش اومدیم به یکی دیگه از ویدیوهای چالشی لذت تخریب. امروز اومدیم به حساب کتابای مالیمون برسیم که اومدیم توی ماشین حساب عددشو زدیم و دیدیم کار نمیکنه. بعدش من و گیتا تصمیم گرفتیم که چیکار کنیم؟ اینو بذاریم یه سری دستگاه پرس رو خرابش کنیم و ببینیم که توش چی هستش. الان میخوایم بریم که آزمایش رو شروع بکنیم. پس میرم که دستگاه رو مثل همیشه روشن بکنم و این ماشین حساب خراب رو آزمایش بکنم. دستگاه روشن، ماشین حساب زیر پرس و آروم آروم ماشین حساب رو گرفت. رسیدیم به لحظه نهایی پرس کردن ماشین حساب. به نظر چه اتفاقی میفته؟ خورد و خمیر میشه. این دو خمیر میشه. اول باز میشه، خب یعنی از اون دریچه‌ای که داره اون چاک، قطعا اونجوری میشه اول. چاک وسط همین ماشین ماشین حساب. حساب اون باز میشه و اول دلوردش میریزه بیرون. این اتفاق من میگم میفته براش. شما فکر میکنید که چه اتفاقی براش بیفته؟ شما فکرتون رو باز کنید، فکر کنید که ببینید چه اتفاقی قراره که براش بیفته. خب ببین مستقیم از اینجا میشکنه یا نه باز میشه؟ اول کنم باز بشه. فکر کنی باز بشه؟ آره فکر کنم وسط باز شه. وسط باز شه، بعد دلوردش بریزه. یعنی با من هم عقیده شدی؟ آره آره؟ آره بریم که تست کنیم ببینیم واقعا میخواد که چه اتفاقی براش بیفته. یکم عقب وایسا. سیفتی رو باید چی میخوای بگی؟ بگو کمکت کنم. در نظر گرفت. سیفتی رو باید در نظر گرفت. یکم عقب وایسا. من خودم پشت این شیشه میخوام وایسم. اینکم اینم عینکه. بیا بقیه ببینن. اینم عینک کلاسیه شما. حاضری؟ Let's go. 1 2 3 شروع می‌کنیم. استارت. شروع. ببین همونطور که گفتیم وسط باز شد. ببین اصلا من نظرم اینه که دوباره یه دور بده بالا دوباره بذاره. آره دری بذارم؟ بذار. میخوای اون وریش هم باز کنی؟ آره این دری بذارم. نظرم بهتره. خب برو بریم. حاضر؟ برو. وای داره باز میکنه. وای ترسیدم. وای داره باز میشه. گفتم باز شد. پرهام این بود. دریچه یکیشه؟ یه اتفاقی براش داره میفته. هیچی توش نداره. مطمئن باشید هیچی توش نداره. من دارم میبینم. نهایت این بود. بره بالا. برو بالا.
چیه؟ همین بود. همین توشه بردشو نگاه خورد کردیم. خب یه بار دیگه خوشت اومده. نظرم خوشت اومده. بله لذت تخریب زمینم میکنیم و بذاریم کنار و حالا یه جوری دیگه بذاریمش، اینجوری بذاریمش. گرفت. خب اینجوری دیگه فایده نداره، باید اینجوری بذاریمش که باز هم از ای بابا آها گرفت. بهتر شد. برو بریم. اون بر قسم کرد مثلا همینجوری میذارمش زیر پرس، همینجوری میذارم همه تونو زیر پرس. بذار این دکمهاشو بذارم رو که بتره کنتش. 1 2 3 بعد از ماشین حساب هیچی دیگه برام نمونده، رفت تو شاجی اصلا خدای من. بله با یک مشت خاک ماشین حساب طرف شدیم و همش پلاستیک بود و هیچی توش نبود و یه سری دکمه بود و یه سری سیم بود و این بردای الکترونیکی بود و خلاصه که هیچ کار خاصی هم نمی‌کرد این ماشین. اصلا چیه این؟ ولی آخرش خیلی باحال، چلق چلقی که صدا داد. من الکی اینک زدم. حال کردم. من الکی اینک زدم. خب تمام. آقا این ماشین حسابمون پرس کردیم، تموم شد و رفت. خیلی حال داد. اولش ترسیدیم داشت میترکید واقعا، بعدش دیگه رفت جلوتر و ولی دقیقاً چیزی شد که گفتی. اون صحنه‌ای که آره باری کرد باز شد دیگه، هیچی هم توش نبود واقعا. و اون جایی که اون صدای چلق چلق خورد شدنش اومد خیلی جذاب بود. در کل تجربه قشنگی بود، خیلی حال کردیم. دست شما درد نکنه، دست شما هم درد نکنه. شما هم نه شما نه. امیدوارم که از این ویدیو لذت کافی برده باشین. تا یک ویدیوی لذت تخریب دیگه منتظر ویدیو بعدی ما باشید. برو ور.